من میخوام بگم حرف شو تایید میکنم اما نمیتونم این آدم رو مقصر بدونم، برای که این آدم اومده همین کارو بکنه بتونه با یکی آشنا بشه و کسی انتخاب نه دو به هم زنی زمان داره قاطیش نکن میلا جان، قاطی نکن نه قاطی نکن عزیزم. شما رابطتون شکراب بود، عالم آدم 2 هفته است دارن میگن شما رابطتون فلان بیساره، بعد حالا ما شدیم مقصر. چرا؟ چون ما خواستیم با این خانم آشنا شیم. این کلا حرف بی منطقی عزیزم. نه میخوام بدونم که خب مگه توی مسابقه نیستیم حالا، ولی حالا ممکنه یه نفر پارتنر داشته باشه، خب اون یکی میتونه بره فکر میکنم نزدیک شه به اون پارتنر. یه لحظه محبوب من یه سوال دارم. آقا شما که یه ساعت صحبت می‌کنید، صبر کن دیگه. برای که موضوع من بودم باشه، من هم اینجا که نظرم بده. شما وقتی که با ایشون تو رابطه ای، بعد من بیام لای شما یه وولی بخورم، این درسته از لازم من بگم یه چیزی؟ ببین من میگم دقیقاً ایشون حرف درستی زدن. توی مسابقه دیگه شما اگه خیالت از پارتنرت راحت باشه هیچ چیزی، چون اینجا مسابقه مشکل میدونی چه مشکل اینه که اون شخصیت میتونه این کارو انجام بده، ولی این شخصیت ما توقع نداشتیم این کارو انجام بده. همین من بگم بعد من بیام هی شما رو خراب کنم پیش همه، هی بیام شما رو خراب کنم، هی بیام شما رو خراب کنم، بعد یه دفعه خودم بیام. این دوگانگی، این تضاد